سلام. امروز برای یک واقع دیگه آمدم. یک هفته بود، تقریبا یک هفته که کم که کووید دادم. بس خانه بودم، کوارنتین. امروز برو داشتم که برای واک و همونطور گفتم که آخری چپتر از کتاب را پیشنهاد فقط چم نقل کردم، هم کنکلوژن از کتابی ستارتاپ نیشنز را قد شما شیر کنم. همونطور که میگن در فال سیزن شروع شده، درختها که درو حتی کلر خورا چینج کرده دیگه. هم خاطر کلو خوشنمای مادم را که مادم بسیار خوشنمای بود. شما که کوارم میگردن که چینج کرده کلر خورا کلو درختها که ستام خوشنمایی که ریفلکشنی چیزای معلوم نی ویدیو از من گرفته میتونه نمیتونه ریفلکشنی درختها دمانی آو که مردم هم آماده بود طرف ما رفتم یک دو دفعه دیدن هایک ونی هایکینگ کلاوی چیزی اسمو دو نفر بود منیش ما یک لازم میشنم دادی او شما آخری چپتر شد کم خوام انتا که شما میگنین رو منیزی کنکلوژن است که منیزو آخری چپتر شد. منیزی در نظر از ما که اگر ما بگم که مطلب توتال دو دنا آیدیا که منی در صورت کنکلوژن از کتاب که ما بگم امیش پورا کتاب را یک طرف بلمنیزو که است دو آیدیاش که ما بگم مور شیر کنی. یکی است که منیزی مگه کلچر که است از تمام امپورتنت اکسپکتی است که مطلب یک قوم را میتونه از منی دیگه قوم بسیار زیاد تفریق کنه. دیگه هر قوم میتونه از خود مثلا مسائل داشته باشه. تو میتونی لیکن تو میتونی دیگه مسائل را که حل کنی، اگرچه آسان نیه لیکن دیگه مسائل که حلش آسان تر است نسبت دزی که تو کلچر یا قوم را چنج کنی. کلچر یک بسیار سخت چیزه که تو اگر بخوای منیزو یک تبدیلی بیری دی اکثر قوم که دینمی جگه که بسیار کمزوری نه و هر قومی که بیتن کلچر خور چنج کنه و نور تو میتونی بگی حقیقی انقلاب که یک مطلب تو یک نظام حکومت را تبدیل منی مردم هم غیر انقلاب مگه بعضی ها تعلیمی نظام چنج نمگه اور انقلاب مگه بعضی ها که شاید گو ٹیکنالوجیکل انوویشنز بیری تو بگی یار مای که چیز بعض تو میتونی انفراسترکچر چنج بیری کٹ کٹ پولا جوڑ کنی روڑا جوڑ کنی چیزا بیری اونار تو شاید انقلاب بگی. منم گم نه انقلاب نیست، نه انقلاب است لیکن اصل انقلاب یک قوم میتونه که واقعی شیر تاریخ شر چنج کنه، تهذیب شر چنج کنه و کلچر است. همزه خاطر که یک کتاب امفسایز نه مطلب زور میتونه ولی کلچر و مام که است ولی کلچر کسی بازی. اگر شما پیشنه چپتر ها گوش کده باشین خوشم خبرند که مطلب آتر ازی که است کمپیر نه مگه توخ کو سنگاپور هم که است مردماش منی میت بسیار زور استم تا ساوت کوریا که مثال شدم تا تایوان که تو میتونی مثال شد. هم ساینس تکنولوژی هم شوق داره، هم مهنتی قوم هستن، هم دیسپلین قوم هستن. دیگه شما زر نیاز کی توخ کنین هم منی میت زوره، تعلیمی نظام شم زوره، انفراسترکچر هم دارن، پیسه از لحاظ اقتصادی هم خوبه پیش رفتن. خود دیگه هر چیزی که نارمالی مردم قد ترقی چیزانه تو میتونی منیز پیدا کنی. علاوه ازو که دیگه ملک آرام مثال میده، مثال طور پر که مردمان نارمالی فنلند، سویدن چیزار که مثال میده یا اینجام که مثال فنلند و سویدن هم میده. مثلا فنلند بسیار کامیاب ملک است از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ که مثلا نوکیا وری یک انترنشنال کمپانی داره و این است که فنلند که بسیار زیاد مردمش کریتیو هم است، مطلب بسیار زیاد پیتنت مطلب که اگه چیزی نو که تو ایجاد نی
और तो मैंने रिकॉर्ड हुकूमत में कि अगर गो कच दिया मैं खायर इस्तेमाल कर बाइस तो परमिशन भी तो राइट्स तो भी हाँ लेकिन मगर तो ना तमाम चीज़ें थे लेकिन वो कैसा रिजल्ट ना मुझे स्टार्टअप्स कैसा वो कस की मतलब ना पेटेंट्स दर कस के ना इंजीनियर दरन डॉक्टर दरन वसाइल दरन रिसोर्सेज दरन इंफ्रास्ट्रक्चर दरन हुकूमत सपोर्टिव बावजूद इस चीज़ा तो ज़्यादा स्टार्टअप्स ना मिंगने कस की तो मने इसराइल मिंगने दिगा वजह चीज़ वो ना वजह कल्चर हाँ बाज़ माद बारे कल्चर का समझित कम मिलने उतर के आतर जब से मिलना वदियों जब के मतलब तुम्हें इतने पूरा किताब रहे अहमियत ची बनी थी बे कि मर्दवान नॉर्मली वक्त के कौम तो ना जोग्राफी तो ना हो साइज मर्दुम से तो मना बजीर तो ने यार दकुदम जाए वाक़ है बस बात मुझे यार तो को एनी यानी मुल्क खातिर जिक्र के नी नेचुरल रिसोर्सेज को लो दर है ये मसलन आदम को लो दर इना से नेबर्स दरन या फिर मिसाल कैसा या इलाके अमन है या फिर मिसाल कैसा गिरद बर्दजी कैसा फ्रेंडली नेबर्स है मोमनी नेबरहुड बादी जोग्राफी मुखशिना हमसाया मुक़द्दस मो कैसा दुश्मन वगैरह वगैरह कैसा इंटर मर्दवान के बाद या मो नेचुरल रिसोर्सेज नदरे यानी कबार मर्दवान इम गन्ना वो चीज़ की मतलब अस्तमाम अहम अस्ता व स्केर हमने स्केर समने मतलब स्केर मतलब कैसा कामयाब हमने अस्ता वो आइडिया अस्ता बस वो कैसा मिसाल में मतलब अगर तू एक दिन सेव दरे माँ एक दिन सेव दरो अगर मोस्ट तू एक दिए मो सेव खर एक्सचेंज करने तबादला कर नॉर्मली मर्द मामी करना ना तबादला मगर तो अगर मो सेव तबादला करने पेश तुम एक सेव पेश अजमा में सेव लेकिन अगर पेश तू एक आइडिया है वह पेश अजमा में एक आइडिया है अगर मो आइडिया खर तबादला नहीं दाउंच कैसे तो पेश तुम दो आइडिया तो पेश अजमा दो आइडिया वो कुछ चीज़ अस्ता कि फुल इजीली मतलब तने अडॉप्ट करना व कम्बूद हमने कामयाब हमने अस्ता ज़्यादा मस्ता मने चीज़ें बस मुगा की दुनिया दा आइंदा लीड मना दुनिया रमो कौम लीड न की नौ आइडिया दमनी शी बिग कला नेक्स्ट बिग आइडिया दमनी कुदम कौम ये तो कुजा पैदा आमशद कुदम इलाक़े दुनिया पैदा आमशद उनमो इलाक़े दुनिया पेशरफ्त मना उनमो मर्दूम कैसे चलन हमसे खातिर कैसे हर मर्दूम की बड़े चीज़ें कैसे भले R&D भले रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऐसा ज़्यादा खास ना होना कैसे दाइंदा कैसे पेश मोड़ बस वो मतलब मिसाल में दमता मगर इसराइल बावजूद हम जो साइज़ शिरेज़ है निस्बत द साइज़ मुल्क की निस्बत द GDP कैसे मनी दुनिया अस्तमाम ज़्यादा कैसे डबले R&D कैसे खर्च में बस इनाल कैसे बस अमेरिका मिसाल में दा अमेरिका में कैसे मगर इनमी तरह से नाल मगर इंग्लैंड चर मतलब तरक्की के ज़माने खातिर भी कि उना रिवाजी पेटेंट कैसा व कॉपीराइट अव्वल दमने इंग्लैंड अमेरिका में गचर मने चीज़ें शिकन तो वक्त तो गब पेटेंट गब कॉपीराइट में बस तो क्रिएटिविटी हुआ दमाई के मगमा तख्लीक न मैंने वेट न तो नारे एक मोटिवेशन में दी एक रीज़न में दी कि कार कर देगा तो मतलब वो कैसा मर्दमार चीज़ें न कि तू नौ आइडियाज़ बैरो नौ मशीन जोर को नौ टेक्नोलॉजी बैरो मर्दमार तलाश चर की खबर है कि अगर माँ या ग्राह इनमें ऐसे कि तू बेखाई पैसेदार शुनी या बाइज़्ज़त चुनी या गो जाए बेर सी इनमें ऐसे कि तू इजाद कर देगा बस मनी अमेरिका में अमेरिका खातिर जी की रिसर्च यूनिवर्सिटी आर के सवाल बुनियाद अमेरिका है वो पीयर रिव्यू सिस्टम रखे बुनियाद के अमेरिका है देखा तो मतलब पीयर रिव्यू नहीं है मतलब तो एक पेपर की तो लिखा ही नहीं एक रिसर्च है तो मुनी बस दमजुम फील्ड है तो द मैदान है तो देखा मर्दमा के तो उनार में खाना उना के इतराज़ाश में तो बाद उनार कन्विंस करनी आई भले मेथडोलॉजी हो भले आइडिया हो भले डेटा हो भले डिस्कशन चाहिए भले कंक्लूजन चाहिए भले हर एक्सपेक्ट कैसा तब इतर कैसा मतलब मर्दमा रियल साइंस कैसा तुझे जाने सूडो साइंस कैसा तुझे जाना मन स्क्रूटनाइज शक्य मतलब एक आइडिया कैसा वाकई साइंटिफिक वैल्यू दर है साइंटिफिक चीज़ें दर मनीजी कैसा तू मर्दमान मिसलीड ना मन कैसा
دیگه ساینس که استمانی اوریجنال تو خونی اونو که است بنیادی ترقی امریکا که استمانی باز این حال تو اینا خودون خورم که استم کنه این حال تن مگه تیگه مطلب وقتی که اسرائیل بنیاد چشته شد تو مطلب فاوندینگ فادر از ناکه بوده اونایی که بنیاد چشتن دیگه مثال خودی پیریز نمیزنه که مطلب خود بین گوریان بوده مطلب مگه تیگه تو اینا بیزنسمن نبودن خودون چی نه مطلب عمر خوردم زی خرج کردن که یک قوم جور کنه مگم شروعات که مطلب قوم از نه که تازه تشکیل شده تازه که جور شده دیگه اونا که است کارخانه سیکل سازی جور کرده که مطلب در اون نمیچلیده ناکام در اون رفته او زمان که است این که است بزن قدزی شومر یک جای شده پیریس که است مورم که مو که است میخوای ایر چیزر بندختی بنیادی ایرو سپیس را که است مو بندختی بنیادی اندستری اواجاز بندختی دیگه مردم ها ولیش خندنه مگه مو تو مو در سیکل سے جور نمیتونی در اون اینجی که است مو در فعل شی تو که است در اون مور مگی که بیا کارخانه چیزا جور کنی کارخانه جاز جور کنی مطلب اول ور سیکل کامیاب کردوات کارخانه جاز جور به هر حال شما قصهش خبر موضوع پیش منی پیش نه چپتر ذکر شرکته دیگه او بین گوریان قدری ساعت بده و مطلب مو پراجکت از ناکسته فرد میشه و اینا کسته چیکار میشه که ترکی پیش نه چپتر شما گوش کده باشین بنیادی صنعتی چیزر کسته میل بنیادی صنعتی ایروپلین خمیل دیگه مو ترکستین علی ما درباره چیزا کسته همی ترکی ازی والا بود اینا کسته میخواست نیوکلر اندستری کسته بنیاد چی بود دیگه او زمان کسته فوج از نا کسته توالی برای چیزا بود مگود مو کسته اصلا کم داره برای ترینینگ آدم کم داره ترین کنی فوجان سی ترین نیست ای وردی نداره سی وسایل ریسورسز نداره دیگه او زمان اینا میخواست که است بنیاد یک نیوکلر اندستری خبه باز برای فندش که است پیریس پیشی فایننس منیستر خمار فایننس منیستر شما خوشت که ده پیش ما عادی چرا که ما میک شور ما یقینی مونم که تو که است یا چارنم که است تو ملاونه خاطر ازی که ما پیسه نداره تا ما که است دیگه چیزا که است ما اولیات مست تو درو رایی است پشتی ازو که هم زیاد پیسه میخواه هم زیاد کس ریسورسز میخواه یک تو از پشت یک چیز میگشتی که مطلب بسیار زیاد کاستلی است دیگه زیاد از ما رو اگنور نه بذاری چکار نه که مطلب یک خو آفیشیل جی دی پی است دیگه از غیر آفیشیل راه که است پیسه برایش جمع نه بس چرا که پروفسورای یونیورسیتی ریتر لیگلی و چیزا نمیتونست بازی که است دجازی که است مور پیشی स्टूडेंट आई टेक्नियान कैसे टेक्नियान कैसे कि नोर्सी कैसे पेश मुझ जिक्र करे देखिए स्टूडेंट आई ज़रूर कैसे हम गए तो हमें न्यूक्लियर प्रोग्राम इस मोर कैसे बिंदु तो बस ना चंद नेशर कैसे फ्रांस हम रही नवरे ट्रेनिंग कैसे बस तो को थ्रू अन ऑफिशियल बजट सो रोयल ना कैसे शॉर्टकट्स ज़्यादा देखो न्यूक्लियर प्रोजेक्ट जो हम गेम रोज़ मो कैसे मनी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी कैसे मोली दुनिया कैसे دیگه تو مطلب یک قومی که فاوندینگ لیدینگ فاوندر بوده دیگه اونا مطلب گفته از نه برای آرندی خو کسته اون قد چیزا خرچه کردن قضامت کشیدن باید که اینجا استن مطلب بلگا ما خاطر زی واقع آدم طرف که درختا درو بلگار چنج بلگا کلراش چنج کرده و درو کسته زمین تام وبره ما بس خوش درام زیاده واقع دیگه مطلب باز گفتم که مطلب تو مطلب یعنی دو اکسپکت اگر شما از منی کتاب گرفتین یک کلچر یک ایدیا و اردوش کسته هر قوم میتونه بلیش کار کنه لیکن اردوش کسته بسیار سخته که تو مردم رو قبول لجی کنه نه یک ریزه لیولی یک قوم که مطلب تو لیدی صاف کنه که برین یک قوم صاف کنه اونا خمونه قبول مونه بس برزنا کامن سنس ایڈاپشن عام مردم
ادابت کدو بسیار سخته برای عام مردمان قبول کدو. مردمان که است کلچر خوره بسیار شدید میگره. رسم و رواجی تردیشن کبابی خور که بسیار محکم بغل. اگر تو قد دو چیزا کدی سر قد د جنگ کدو مای و شما مثال چه میگن ناظرگور گرداب خمیگن امی منی دو کمپ منی تقسیم مشن فل د سر روی دیگه کسا میکنه تمام روز کسا. شما اونجا اندازه دن چنج کدوی کلچر کسا چقدر سخته. شما اگر سوای ملک هم داشته باشین خاص طور پر اگر او دموکراتیک ملک باشه راضی کدوی انزی مردمان رو برای گو کار کی برای فل ریزه گپ منی رضایت نمونه. به نظر شما چطور ماه؟ شما گنم نه ولی گلو نگدیخ نمونه از پیش مازره منیخ کسته تاریخی سیویل وار داشتن خانه جنگیر داشتن که الان دزی ملکای نازورش نمیرسه یقین کن. تو کو سری کیک کٹ کدو سری ٹوپی سری زبان که مطلب این لفظی انتر گفتش نه اینی لفظی انتر گفتش نه سر فل ریزه و چیزا وقت که ناسم نمه که میگه نام میکنه فور یک نو کلچر برخ دیولپ کنه یا اینا کسته نو آیدیار کسته قبول کنه مشکل دیگه اینی از تمام سختترین کار است در نظر من و کلچرل ورک بسیار لازمی است که تو اگه میخوای قسمت یک قوم را چنج کنی. یک قوم که تو میخوای واقعی سیویلایزیشن چی تاریخ چی قسمت چی بدلیش نه کلچرل ورک بسیار امپورتنت و میخوای بریزی. خب دیگه ما منیزی کتاب دیگه مثال هم است که مطلب خامخواه دیگه اکسپکتی اسرائیل رو مگه نال مستن ناکسته مگه یک دو پروفیسر بده که مطلب استرین مختلف تقریبا گو 50 قوم را کسته در بنیادی 3 چیز کسته که یک قوم کسته چقدر هیرارکیکل مطلب منیشی تقسیم بندیه. هم تا فرم سالک دنه کینگ از وقت کسته وزرایش است یا لوردز است یا مثلا کسته جنرالز است و فیود خلاصه انتر تقسیم بندی طبقه خاننده شی طبقه کارگر شی طبقه دهقان چند تقسیم بندی رتبه بندی ازله یا قوم چه خاص منیش انت تقسیم بندی و چه خاص نه خدیگ دیخ برابر اگالیتریان ورسز اگالیتریان چه خاص اندیویدوالیستیک است و چقدر خیال یک دیگه خورکسته میله. و یک چیز دیگه هم است که مطلب از دزین از ما کسته نمادت دیگه اینا هم آن یک قوم مطلب چقدر تو اسرتیو است. اسرتیو مطلب چقدر تو گپ خوره قبول منی و چقدر تو مطلب گپی دیگر کسته گوش منی. یعنی خدیگ دیگه کسته مشوره نی تو اندیویدوالی میگی نه گپ از ما بچله یا تو قد دیگه مشوره نی تیم ورک کسته منی مشوره منی توی مشاورت کسته پیش منی مگه اسرائیلیا چرکی کلو اندیویدوالیستیک است مگه عموما توقعی است که چرکی کلو اندیویدوالیستیک است هر کس کسته پرسنلایزد ویو داره و اپینین خود سترانگلی بیان نه و موگم است دیگه اون چی کسته باید یک گوتر قوم باشه که منی ازو کسته هیرارکی زیاد باشه چرکی کمپیتیشن دیگه هر کس اندیویدوالیستیک والا اگر تو بوری اونایی که ذهین تره هاردر ورکر نه پیش مورد دیگه اونایی که چیزش پس مونه مگه تیقین وایم حالا که اندیویدوالیستیک سکورز نه اندیویدوالیزم بیست سکورز نه بالا لیکن اما تر اگالیتریان یعنی برابر بودو هم چیز است هم خز یک دیگه خیال چی میره از اون لحاظم مگه سکورز نه خواهی مگه ایش طور میشه که مردم تو هم اندیویدوالیستیک باشی و هم منی ازو برابریم زیاد باشه مگه یه انصر ازی کسته فوج که وقتی که تو منی فوج رفتی منی فوج نه بیشک مطلب تو اندیویدوالیستیک هستی خب لیکن اونجا اگر تو خیال یک دیگه خور نیلی تو یک دیگه خور کسته چرکی اونجا اگر تو تیم ورک نکنی تو اونجا کشتا میشه دیگه همزو خاطر تو خبری که زنده بودو است تو دیپندبل دوستای تو ولی دیگه سپایا کد است تو چی پس دفاعی تو نه تو خبری که اونا چیزی همزو خاطر تو گبز نرگوش نمشوره نرگوش تو خود نه کسی یک جایی کی کار نی اونو چیز که استم که بنیاد یک
کلچر ولی چیزی از ما که است اینجا اشته. خب دوستا ما در نظر ما کتاب من ختم شد، ما واپس طرف پیغام فرمودم. اگر شما می دو گور نوت کردیم یک آیدیا شما میتونید بگیار مو وسایل نداره، ریسورسز نداره، تر آیدیا گو تا ریسورسز است که نه هیچ وقت کم بوده نه کمیابه و شما اگر دیگه شیر کردین کم نمیشه زیاد میشه دیگه. هر قومی که از پشت نو آیدیا میگشته و برای نو آیدیا خرج نه و او بهترین آیدیا هر کس قوم میره و آیدیا فلسفه و چیزا ما اینجا زیاد نمیگم، اونام امپورتنت، هر چیز دیگه امپورتنت نه آیدیا، لیکن تکنولوژی رو مکسته گپش میزنه، ریسرچ هم مکسته گپش میزنه، اقتصاد هم گپش میزنه، این چیزا هم که بسیار امپورتنت. خب دیگه یک آیدیا رو گفتم و دیوم کسته کلچر رو گفتم. ایران گفتم که کلچر کسته بسیار سخته چنج کدوش بری قوم و اصل ریولوشن به ذهن از ما و طبیعی خو عطر تنم گیم گستم سخترین چیزای ما گرینم دیگه بس ما حساب ریولوشن مگم خاطر فوکس از زیاد دوله کلچر ما یک کټای سی کار خورد ذهن خوره انرژی خورد کسته بلیم زیس پیندم درو که کلچرل ورک کنی ذهنا رو جوړ کنی. هر وقت مو ذهن تبدیل کړي، هر وخت مو تنیستی کلچر خود ریفربیش کردی جوړ کردی، یقین کوم قسمت قوم کسته بدلینی، قسمت خود هم بدلینی، قسمت خاندان خود بدلینی، قسمت قوم خود بدلینی. من این کسه. خب امیدم همین قصد بندر که ما قچم کردم ولی خوب معلوم شدم کم نفس هم چیزام شد درو و امیدم اگر همی دو گبره 5 ماه شما رسنده باشم اینقدر وقت که شما تایکلی همزی ششتن امیدم که مو زعین نشده در نظرتون زعین هم شد. تشکر دوسته، روزشون خوش.